خوش اومدید به چنل نوالیسم مدرن که درش مبانی عرفان سرخپوستی کاستانه‌دار رو به زبان ریاضی و مدرن آنالیز می‌کنیم. خب بچه‌ها، تو این ویدیو می‌خوایم درباره نقش خرده ستمگر و نحوه تعامل باهاش در چارچوب انضباط صحبت بکنیم. ببینید بچه‌ها، اولا خرده ستمگر چیه؟ ما تعریفش کنیم. اصلا ستمگر چی است؟ از واژه ستمگر پیداست دیگه، یه قدرتی فراتر از ما داره. حالا بر حسب موقعیت اجتماعی که داره، بسته به اون میزان قدرتی که در دسترسش هست، موجبات رنجش خاطر ما و ستم و ظلم بر ما رو فراهم میاره. اذیت میکنه ما رو دیگه. این میشه ستمگر. تو نابالیسم ما میگیم که خرده ستمگر یک شکنجهگر است. چیزی که دونخوان میگه حتی قدرت زندگی و مرگ جنگجو در اختیارش قرار داره. داستان دونخوان مد نظرتون هست دیگه. همینجا هم بگم، کارلوس میپرسه این که میگید قدرت زندگی و مرگ، یعنی آیا خرده ستمگری هم وجود داشته که سالک رو بکشه؟ دونخوان میگه به 100 البته. به خصوص در ابتدای دوره تسخیر مکزیک توسط اسپانیایی ها، بسیاری از بینندگان توسط خرده ستمگران له و لورده می شدن و کشته می شدن. عرض به خدمتتون که پس این احتمال وجود داره دیگه، بر حسب سطح اقتدارش. دقت می‌فرمایید؟ بنابراین دونخوان میگه که کسی که قدرت زیادی داره میتونه اصلا آگاهی سالک رو تحت شعاع قرار بده، روان سالک رو دستکاری بکنه، به هم بریزه، منجر به حواس پرتی و عدم تمرکزش بشه. چرا حالا میگیم خرده ستمگر؟ خرده چرا میگیم؟ گفتیم شکنجه‌گره دیگه. خرده این یه سوالیه، هر کسی هم نمیدونه. دلیلش اینه که در سیستم معرفتی شمنان بچه‌ها، ستمگران تونال از این رو خرده نامیده میشن که در مقابل شکارچیان غیر ارگانیک بیگانه جوجه محسوب میشن. حالا چه برسه به ستمگر اعظم عقاب. یعنی به خصوص برای رویابینانی که کمین و شکار در دقت دوم رو تمرین میکنن، این خرده ستمگران تونال دقیقاً جوجه هن، اصلا خوردن به حساب نمیان در مقابل اقتداری که سالک در ابرآگاهی و در ناشناخته آزاد میکنه. ستمگران بیگانه فقط با کمین و شکار قابل مهار هستند. واسه همینه که بچه‌ها مواجهه با خرده ستمگر صرفاً یک دستگرمیه برای سالک در مدت حیات تونالش. دقت بکنید، این هدف غیر شخصی پشت ماجراست که کمین و شکار رو تمرین بکنه. وگرنه هیچ معنی دیگری نداره ما خودمون رو در دسترس یک ظالم قرار بدیم. این میشه یک مقدمه‌ای برای محک زدن اقتدارمون در مواجهه با بیگانگانی که دیگه اصلا شاخ و دم ندارن. یعنی شاخ و دم ندارن، چی میگم چی میشنوید. من تو یکی از جلسات رویابینی چنان اتک‌هایی رو داشتم که پشت دوتا شانه هام همه دونه زده بود فرداش. این بعضی خیلی وخیمی. اصلا یکی از دوستان سوال پرسید ابتدای کلاس که خطرناکه. 100 البته که خطرناکه. از چی میخواد خونه خاله باشه؟ 100 البته که خطرناکه و سالک ریسک میکنه. خیلی داستان عجیبی بود. توی یکی از لایه‌های مجاور رفته بودم، یک سری موجودات عجیب غریبی بهم حمله کرده بودن و اونجا بود که من تازه اهمیت کمین و شکار غیر ارگانیک ها رو فهمیدم. حالا بماند، بحث ما فعلا متمرکز بر خرده ستمگر پیش بره. این تا اینجا. بنابراین بچه‌ها، خرده ستمگر یک شکنجه‌گریه که قدرت مرگ و زندگی جنگجوها رو داره و به سادگی میتونه آزارشون بده تا اینکه تسلط حواسشون رو از دست بدن. دونخوان میگه اون چی که انسان‌ها رو به ستمگر تبدیل میکنه دقیقاً دستکاری وسواسگونه چیزهای شناخته شده است. این یعنی چی؟ یعنی اینکه دقیقاً از عنصر وسواس میاد. چیزهای شناخته شده چیه؟ منظورش توناله. یعنی از دستکاری وسواسگونه اشیاء تونال هستش که یک انسان تبدیل به خرده ستمگر میشه. حالا چرا؟ بنا به یک سری دلایلی. مثلا مثال بزنم. آقا جان، رئیس رستوران من یک انسان دیگه. چه چیزی باعث میشه که این تبدیل به خرده ستمگر بشه؟ این که مثلا مته به خشخاش میذاره، آقا جان تو سفره رو داری میری پهن میکنی یا سینی غذا رو داری میبری، اون لیوانی که بردی چرا گوشش یه لکه داشته؟ وسواس دیگه. این وسواس فرمان بیگانه است. خب بیگانه به خرده ستمگر فرمان میده که تو باید پرفکت باشی.
یعنی وسواس در حد متعالی. اون هم میاد به زیر دستاش فرمان میده که بی‌عیب و نقص به نظر برسه. این فرمان بیگانه است که چه بشود؟ که اتنشن رو بخوره، تمرکز موجودات ارگانیک رو جذب کنه. درست مثل وقتی که شما از کنار یک ویترین دارید رد میشید، یه مانکن میبینید 8 تا پروژکتور روشه، برق میزنه، این داره اتنشن شما رو میخوره. دقت میکنید؟ تمرکز شما رو میخوره. در واقع اون کارگرهایی که اومدن اون مانکن رو به اون شکل ترتیب دادن، اونجا مقابل ویترین گذاشتن، توسط یک خرده ستمگر دارن راهبری میشن. بنابراین فرمان بیگانه است که به خرده ستمگر دستور میده و خرده ستمگر هم به زیر دستانش از طریق دستکاری وسواسگونه اشیاء تونال این پایگاه رو ایجاد میکنه. در واقع بهتر بگیم پایگاه ماتریکس در تونال میشه خود خرده ستمگر. بچه‌ها متوجه شدید؟ قشنگ مچ کردم براتون دیگه. اون زرق و برق و نمیدونم اینکه شکل رستوران عالی باشد و نمیدونم مشتری خوشش بیاد و وسواس بی حد و حصر، اینها فرمان ماتریکسی بیگانه است دیگه. یک پایگاهی داره، اون مغزش میشه خرده ستمگر. بنابراین هرچه منزلت اجتماعی زیادتر باشه، قدرت تونال و همینطور تسلط ماتریکسی هم بیشتره. حالا هدف جادوگر برای استفاده از این خرده ستمگر چیه؟ ما گفتیم که از خرده ستمگر میشه انرژی قاپید دیگه. انرژی که مثلا یه چیز خوردنی نیستش، که به هر نوعی میتونه این انرژی باشه و دم دسترینشون اون تجربه‌ای هستش که سالک از تصویر خود به دست میاره در مواجهه با خرده ستمگرش. از نظر تاریخی من براتون اشاره کنم که وقتی که قاره آمریکا کشف شد و اسپانیایی‌ها حمله کردند و مکزیکو تسخیر کردند و ساحران تمدنشون به هم ریخت و با خاک یکسان شدن و خیلی‌هاشون جونشون رو از دست دادن، ناچار شدن بینندگان دوره جدید پس از فتح مکزیک استراتژی‌هاشون رو آپدیت کنن. این خرده ستمگرانی که اومدن اینا رو به بردگی گرفتن، زمیناشون رو تسخیر کردن، امثالهم، بینندگان رو مجبور به استفاده از اصول کمین و شکار کردن. اصول کمین و شکار. و توی انجام این کار در واقع به بینندگان کمک کردن. این خرده ستمگران در پیاده سازی این فن در واقع به بینندگان کمک کردن تا بتونن انرژی لازم برای جابجایی پیوندگاه رو ذخیره کنن. هر چقدر هم که سخت باشه بچه‌ها، اگر واقعا ما می‌خوایم از نظر روحی رشد بکنیم، روحیه قوی داشته باشیم، باید یک جوری فاصله بین خودمون و این ظالمانمون رو برداریم. در واقع دون خوان میگه فاصله بین خود و کسانی که دوستشون نداریم. این دوست نداشتن از کجا میاد؟ از تمرکز بر اهمیت شخصی میاد، از ایگو میاد. این فاصله رو در عمل فقط میشه برداشت. هیچ راه دیگری نداره. اینکه من بشینم سالها فکر بکنم خرده ستمگر فلانه بشه، نه، این فایده نداره. دقیقاً مثل کاری که ما کردیم. من یه سال رفتم دقیقاً آمدانه در دسترس خرده ستمگر قرار دادم خودمو. با مدرک دکترای ریاضی محض شاگرد اولم بودم و البته ناچارم بودم. اینم بهتون بگم، چون مشکل مالی داشتم اون موقع، اصلا خیلی وضعم خیت بود. خیلی حالا داستان بمونه، خیلی هم دیگه شخصی میشه. تفاوت داره خرده ستمگری که مجبور باشی در دسترسش قرار بگیری و خرده ستمگری که خودت انتخابش میکنی، که برای من یه جورایی تلفیقی از دوتا بود. در مورد کارلوس خودش خرده ستمگرش رو انتخاب کرده بود. در مورد دون خوان مجبور بود. مرگ و زندگیش دست اون شخصی بود که حتی یه بار ازش تیر خورد دیگه. بعد خرده ستمگرها واسه خودشون لول بندی دارن. مثلا یه خرده ستمگر اصلی داشت که همونی که سرکارگرشون بود در واقع، و یکی دیگه هم یه پیرزن اصلیه بود که همه اون کارخونه و اون خونه و نمیدونم اون ملک و املاک همش واسه اون پیرزنه بود. اون خرده ستمگر اصلی است که با یه سیاست‌هایی در واقع بازی میکرد با این دوتا، هر کدوم با استراتژی خاص خودش، ولی مقابل هر دوتاشون تعظیم میکرد. این استراتژیش بود، کاری که ما هم در واقع انجام دادیم. اگر مجبور باشی در اون شرایط قرار بگیری، به طبع اقتدار وحشتناکتری پشت ماجرات هست، پشت اون داستانی که روح به طور موقت برات مقدر کرده که اون رابطه رو یه جوری تجربه کنی. با این حال شما فقط در عمل وقتی که در دسترس خرده ستمگر قرار میگیرید، آروم آرومه که یاد میگیری بر ذهن خودت مسلط بشی و همینجاست که اتفاقا میتونی دلسوزی به حال خودت رو رها کنی. یکی از دوستان سوال پرسیده بود که دلسوزی به حال خود و نمیدونم دلسوزی به حال دیگران، اینا چه ربطی به هم دارن؟ چرا در جایی کارلوس میگه که دلسوزی به حال دیگران ریشه در دلسوزی به حال خود داره؟
این به خاطر اینه که آقا جان اگر تو خود ترحمی اصلا نداشته باشی، نسبت به خودت دلسوزی نداشته باشی، خب دیگه چیز مهمی در کیهان نمیبینی. درسته؟ عملا چیز با اهمیتی پیدا نخواهی کرد. این قضیه موجب میشه تو به هیچ چیز اهمیت نمیدی و در نتیجه دیگران هم به اندازه خودت بی اهمیتن، لذا دلسوزی به حال دیگران هم حل میشه. بنابراین چیز پیچیده‌ای نیست. اصل ماجرا به همون ایگو برمیگرده که الان من بهش خواهم رسید. دوم میگه برای مواجهه با خرد ستمگر باید از خود مهمبینی رها باشیم. تمامی اون شرایطی که رقم میزنه ما رو میبره توی چهارچوب‌های وسواسی خرد ستمگر که در واقع هسته ایگوی ما رو تحریک بکنه، همش بهانه‌ای هست دست پروازگر بچه‌ها. که گفتم کنترل اصلی دست بیگانه است. خرد ستمگر فقط یک پایگاه ارگانیک رو داره رهبری میکنه. در برخورد با خرد ستمگران یک جنگجو نه تنها استراتژی اندیشیده شده ای داره، بلکه باید از خود بزرگبینی هم مبرا باشه. مثلا دیگه خودی وجود نداره تا ازش بخواد حفاظت کنه. دقت می‌فرمایید؟ کلید اصلی اینه که شما در مواجهه با خرد ستمگر از هیچ تصویری از خود دفاع نکنید. حالا من به شما خواهم گفت که با این حرکت سالک به درجه از رشد آگاهی خواهد رسید که متوجه میشه هر وقت یه کسی بهش مثلا یه بد و بیرایی میگه یا فریاد میزنه سرش، پیوندگاهش حرکت میکنه وقتی که انرژی زیادی ذخیره کرد و بعد احساس میکنه یک حفاظ نامرئی کروی شکل دورش رو احاطه کرده که اون چرندیاتی که خرد ستمگر داره بارش میکنه به اون نوار غیر ارگانیک میخوره و بازتابش میکنه، دیگه نفوذ نمیکنه این جذب بکنه. دقت میفرمایید؟ اصطلاحاً متافیزیسین ها بهش میگن حوزه الکترومغناطیسی که این با اراده هی ضخیم‌تر و ضخیم‌تر میشه. ما جلسات پیش بهش اشاره کردیم. در مواجهه با خرد ستمگر این رو ما تقریب میزنیم. این اراده رو میشه به این شکل محک زد. در واقع به نقطه‌ای میرسه سالک میبینه که اصلا این به کی داره فوش میده مثلا. اصلا بعد تو دلت میخندی، جنون ارادی به اوج میرسه. خیلی چیز عجیبیه بچه‌ها، تجربه واقعا عجیبیه. اگر که بتونیم از اون خود بزرگبینیمون رها بشیم که این شد در واقع سلوک بینندگان دوره جدید دیگه. اینا استراتژی‌های جدیدن، ولی ساحران کهن اصلا این تیپی نبودن، اونا خیلی خود بزرگبین بودن. حالا کلیدش هم از کجا فهمیدن؟ کشف بیننده ها تو این بود که بابا جان این واقعیت دقت اول یا تونالی که ما درش هستیم صرفا یک تفسیره، یک واقعیت تفسیریه، یک چیزی که ما فقط آموزش دیدیم تکرارش کنیم، هی تفسیرش کنیم. اگر اینو خاموش کنیم، اگر من جایگاه اصلیم رو بدونم، خب میبینم که این توهم ساختگی دیگه دلیلی نداره من انرژی به خودم تزریق کنم و دائما هسته ایگوم رو شارژ کنم. باور کنید از مرتبه‌ای به بعد دیگه من اصلا میخندیدم و بعد دیگه برای من شده بود یک چالش که من چطور جلوی این پلیس رستوران که داره بد و بیرا میگه بهم نخندم. فقط یعنی از درون فقط منفجر میشدم. دیگه اون اواخر بود بچه‌ها، خیلی دیگه کلوف شده بود حوزه الکترومغناطیسی، کلوف شده بودن. شما هم میتونید. لونخوان میگه اشتباهی که انسان‌های عادی در رویاروییشون با خرد ستمگران مرتکب میشن اینه که راهبردی، یه استراتژی برای عقب نشینی ندارن. دامن میزنن، اون یه چیز بگه این در برابرش رو میل داره بگه مثلا من مچش رو بگیرم. خیلی عجیبه ها، این واضحه. به خاطر تصویری هستش که ما از خود حمل میکنیم. عیب مهلک میگه اینه که در واقع انسان‌های عادی خودشونو بیش از حد جدی میگیرن. اصلا میگم این ایگو داره تغذیه میشه دیگه و این همون کاشت بیگانه است. تا جدی میگیره، همه چیز انگار مهم میشه. نیست، اصلا غلطه. فقط هم در عمل من 1 سال بخوام اینو براتون تکرار کنم هیچ اتفاقی نمیفته، ولی شما در عمل که انجام میدی، 1 بار که کنترل میکنی خودت رو، میفهمی واقعا همچین چیزی. مردم عادی برعکسن، یه چیزی ببینن سری 10 برابر واکنششون میدن. هم اعمال و احساسات خودشون و هم اعمال و احساسات خرد ستمگر براشون هر دو مهمه. این دقیقاً برعکس سالکه دیگه. بیننده ها اومدن چیکار کردن؟ با درک ماهیت انسان، جایگاه انسان، دنبال انرژی در کیهان، به این نتیجه غیرقابل انکار رسیدن که بچه‌ها اگر بتونیم در تعامل و مواجهه با خرد ستمگران مقاومت کنیم، خودمون رو نگه داریم، اون انرژی که قراره آزاد بشه، گفتم به خصوص خشم انرژی آزاد میکنه، اگر شکاف ارادهمون رو بسته نگه داریم، نذاریم اون تخلیه بشه، به این نتیجه رسیدن که قطعاً میتونن در مواجهه با ناشناخته هم مصون باشن. ببین چه نکته عجیبیه
که گفتیم خرد ستمگران، این مقدمه‌ای و رویارویی با ستمگران غیر ارگانیکه و بدین ترتیب کشف کردن که خیلی راحت میتونن حضور ناشناخته رو تحمل کنن. اینطور شد که قرار گرفتن شاگرد در دسترس یک خرد ستمگر شد یکی از مراحل سلوک ساحران بیننده دوره جدید، یعنی پس از تسخیر مکزیک در واقع که تحت سلطه اسپانیایی‌ها در واقع در اومدن. این نکته رو در نظر داشته باشید. هیچ چیز به اندازه چالش برخورد با افرادی که در مناصب قدرت هستن نمیتونه روحیه یک جنگاور رو تلطیف کنه، نمیتونه ارادهش رو محک بزنه. اونایی که قدرتی دارن بر حسب منصب اجتماعیشون، تنها در یک چنین شرایطی هستش که میشه متانت و آرامش لازم رو برای تحمل فشار ناشناخته به دست آورد. پس اینم تمرین. از من میپرسید آقا تمرین بده، برو خودتو محک بزن، اصلا یه کاری کن بذار طرف بهت بد و بیرا بگه به نوعی، یا یه کاری کن طرف بهت بگه تو خود بزرگبینی اصلا به هر دلیلی، بعد خودت رو محک بزن. وقتی به نقطه‌ای رسیدی که دفاع نکنی، به خودت نگیری، اون لحظه کمین و شکار تو تازه داره در عمل انجام میشه، تازه داری تمرین میکنی. یه نکته‌ای هم که میخواستم بهتون بگم اینه که دون خوان میگه هر کسی به خرد ستمگر به پیونده شکست خورده. یعنی تو بری دامن بزنی به اون داستانش. عمل کردن در خشم بدون کنترل و خویشتن‌داری درست مثل شکست خوردن دیگه، تو داری تخلیه میکنی دیگه. آخه که چی؟ با توجه اینکه میدونی مهم بی عیب و نقصی و ذخیره انرژی ها، یعنی تو اگر این جایگاه انرژی رو ندونی که اصلا هیچی، اصلا من قصه دارم واسط میگم. اگر ندونی سازوکار تمامی پدیده‌های کیهانی مبتنی بر انرژیه که اصلا هیچی. باید بفهمی که خرد ستمگر یک مهره انرژتیکه و تو باید با کمین و شکارش انرژی بقاپی. خب بچه‌ها، برای اینکه ویدیو خیلی طولانی نشه بحث رو تا همینجا نگه می‌دارم. صرفا به عنوان یک مقدمه برای شناخت تعامل با خرد ستمگر در نظرش بگیرید. تو ویدیوهای بعدی یه خورده تخصصی تر تو این حوزه صحبت خواهیم کرد. ممنون که همراهمون هستید. لایک و ساب و کامنت یادتون نره. در مسیر هوش باشید.